آب را گل نکنیم. در فرودست انگار کفتری می‌خورد آب، یا که در بیشه دور سحره‌ای پر می‌شوید، یا در آبادی کوزه‌ای پر می‌گردد. آب را گل نکنیم، شاید این آب روان می‌رود پای سپیداری تا فرو شوید اندوه دلی. دست درویشی شاید نان خشکیده فرو برده در آب. زن زیبایی آمد لب رود، آب را گل نکنیم. روی زیبا دو برابر شده است،